بریم به یک کلبه دور افتاده با طبیعتی زیبا و بکر. اما اشتباه نکنید، قرار نیست اتفاقهایی که توی این کلبه برای یه آدم میفته به زیبایی طبیعت اطرافش باشه. یکی داره توی این کلبه به بدترین روش‌های ممکن شکنجه میشه، ساعتها توی آب یخ میشینه، مجبور میشه از بدن حیوانهای مرده تغذیه کنه و هیچ کس خبر نداره این آدم داره چه عذابی رو تحمل میکنه، تا اینکه دیگه خیلی دیر میشه. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده های جنایی رو براتون تعریف میکنم. ما هر قسمت میریم سراغ یک داستان جنایی واقعی و با هم دیگه تمام جزئیات موجود رو بررسی میکنیم. اگر پرونده های جنایی رو دوست دارید میتونید همین الان چنل رو سابسکرایب کنید. قبل از شروع پرونده امروز من باید یک هشدار خیلی بزرگی بهتون بدم. این پرونده بسیار پرونده سنگینیه، بسیار خشنه، شامل نژاد پرستی، شکنجه و خشونت بالاست. پس اول از همه این که پرونده رو تو زمانی نگاه کنید که شرایط روحی روانی مناسبی دارید و دوم این که لطفاً کامنت سکشن رو با احترام پر کنید. یادتون باشه ما داریم راجع به زندگی واقعی آدم‌ها صحبت می‌کنیم. آدم‌هایی که شاید بعد از تموم شدن این پرونده هنوز زندگیشون در جریانه. بریم به یکی از روزهای دیسمبر در سال 2018، یک بعد از ظهر ابری. ساندا دیای 20 ساله داره توی خیابون‌های سنگ فرش شده و زیبای بلژیک گل رز میفروشه. چرا گل میفروخت؟ آیا ساندا دیا دست فروش بود؟ خیر. ساندا گل میفروخت چون قرار بود به یک کلابی بپیونده که مخصوص افراد همجنسگرا و دوجنسگرا بود و یه سری مقررات داشتن که قبل از پیوستن بهش افراد باید یه سری تسک انجام میدادن و اگر با موفقیت این وظایف رو میبردن جلو میتونستن بالاخره عضو گروه بشن. اون روز اولین روز شروع این تسک برای ورودش به یک گروه دانشجویی قدرتمند بود. خب از بیرون این کار ساندا خیلی به نظر جالبه، یک کار معصومانه است. برای اینکه شما میخوای ملحق شی به یک گروهی مجبوری اون منیت خودت رو بذاری کنار و انقدر به قول خودمون خاکی بشی که حتی بری توی خیابون و شروع کنی دست فروشی کردن، گل فروختن. حالا قطعاً براتون سوال پیش اومده که این گروه چیه و من هم میخوام بیشتر راجع به این گروه براتون تعریف کنم. برای عضویت تو گروهی مثل گروهی که ما داریم ازش صحبت میکنیم، گروهی که ساندا میخواد عضوش بشه، افراد باید یه سری مراسم خاص انجام میدادن. این راهی برای ساختن یک رابطه محکم بین اعضا و ثابت کردن وفاداری به اوناست که در اصل زمینه ساز مرد سالاری و سوء استفاده از آدم هاست. این روش ها میتونن در خیلی از موارد بیمارگونه و مخرب باشن، اغلب شامل سوء استفاده جسمی و روانی هن و همه چیز میتونه اگر حواسشون نباشه به یک آن غلط پیش بره. متوجه هستید دیگه، اسمش روشه که گروه، اما ما در واقع انگار داریم از یک فرقه صحبت میکنیم و این همیشه فرقه ها هستن که در انتها به یک لجنزار بی انتها ختم میشن و روابط داخلشون در حد گروه‌های دوستیابی و روابط عاشقانه و همدلی باقی نمیمونه. قبل از تعریف اتفاقهای مهمتر، اول بریم تا با ساندا بیشتر آشنا شیم تا بتونیم ارتباط عمیق‌تری باهاش برقرار کنیم. ساندا جان دیا در 9 اپریل 1998 به دنیا اومد. اسم پدرش اسمن دیا بود و مادرش هم آنامی. پدرش اهل سنگال بود اما مادرش بلژیکی بود. پدرش به عنوان پناهنده سیاسی توی سال 1994 به بلژیک میاد که میشه 4 سال قبل از تولد ساندا. پدرش توی یک کارخونه مشغول به کار شد،
هلندی یاد گرفت و با همسر آیندش آنامی آشنا شد. این دو نفر از دو تا فرهنگ مختلف بودن و خیلی هم رو دوست داشتن، میخواستن یک خانواده گرم داشته باشن و سندا رو به دنیا میارن. سندا تو فرهنگ بلژیکی بزرگ شد، توی یک محله آروم زندگی میکرد، توی مدرسه زبان لاتین یاد میگیره، فوتبال یاد میگیره. فوتبال تو بلژیک خیلی پرطرفداره، احتمالاً طرفدارا و دوستداران فوتبال این موضوع رو میدونن و سندا خیلی توی فوتبال بازیکن خوبی بود. سندا یه دوست صمیمی داشت به نام رابرکت. رابرکت با سندا ارتباط خیلی دوستانه‌ای داشت، از اینایی بودن که هر روز همو میدیدن، خیلی با هم صمیمی بودن، همه چیز رو شیر میکردن. رابرکت میگه سندا همیشه نگاهش به زندگی خیلی مثبت بود، همیشه خیلی خوشحال و خندون بود، خیلی آدم شوخ طبعی بود. ببینید سندا نه تنها مهربون و دوست داشتنی و صمیمی بود، بلکه پسر هدفمندی هم بود. با پشتکار بود، باهوش بود، از اون دسته از آدمایی بود که رو هر چیزی دست میذاش عالی میبردش جلو. علاوه بر این که توی درس‌هایی مثل ریاضی، علوم و انگلیسی مهارت داشت، توی کارهای هنری مثل ورزش، خوانندگی و رقصیدن هم خیلی عالی و خوب عمل میکرد. مثل خیلی از تینیجرهای دیگه سندا عاشق انیمه و فرهنگ ژاپنی بود. در واقع یکی از بزرگترین رویاهاش این بود که یه روزی بتونه به ژاپن مهاجرت کنه و با فرهنگش ادغام بشه، بیشتر در مورد ژاپن و ژاپنی‌ها یاد بگیره. اینطوری هم نبود که سندا فقط با رابرکت صمیمی باشه و هیچ دوست دیگه ای نداشته باشه. نه، با خیلی از بچه‌های دیگه صمیمی بود. دلیل اصلی این ارتباط‌های قویش هم رفتار خودش بود، خیلی فرندلی بود، همونطوری که اشاره کردم. اما یک چیزی رو ما نباید اینجا فراموش کنیم، اونم اینه که سندا یک رنگین پوسته و به خاطر این تفاوت پوستش چالش‌های زیادی براش اتفاق میفته که خیلی از آدم‌های دیگه توی بلژیک با این چالش‌ها روبرو نخواهند شد. درسته که بلژیک امروزه خیلی جای خوبیه برای زندگی کردن، اما بلژیک هم مثل خیلی از کشورهای دیگه گذشته تلخ، تاریک و خشونت آمیزی داره در رابطه با استعمارگری، مخصوصاً در کشور کنگو. داستانش خیلی مفصله، ولی به طور خلاصه اگر بخوام بهتون بگم، بیش از 100 سال پیش یک شاهی وجود داشت، کنگو رو به غارت میبره، طوری که اونجا رو میکنه کلاً زمین بازی خودش، در اصل برای انجام سوء استفاده ها و اعمال خشونت آمیز. حدود 10 میلیون از مردم کنگو در اثر قتل، قحطی و بیماری جون خودشون رو از دست دادن و خیلی از اونا که تونستن نجات پیدا کنن، اگر طبق استانداردهای این شاه کار نمی‌کردن، دستاشون قطع میشد، حتی کودکان. در اوایل سال 1900 بعد از اینکه خیلی کشورها به این وضع اعتراض کردند، این شاه برکنار شد و تازه 50 سال بعد، یعنی سال 1960، کنگو تونست استقلال پیدا کنه. اما متاسفانه هنوز که هنوزه، اثر این استعمار در بلژیک دیده میشه برای افرادی که خارجی هستن، برای افرادی که رنگین پوست هستن، برای افرادی که اسامی غیر اروپایی دارن. مثلا مثل چی؟ گاهی اوقات براشون سخته که خونه اجاره کنن، هر کسی بهشون خونه برای اجاره نمیده، خیلی سخت میتونن موقعیت‌های شغلی پیدا کنن و یا حتی اونطوری نیستش که بانک بهشون به راحتی وام بده. حتی بعضی از این کشورها آیین و رسوم جنجالی دارن، مثل آیینی به نام پیت سیاه که از قرن 19 تا امروز توی هلند و بلژیک انجام میشه. پیت سیاه یک شخصیتیه که به یکی دیگه در ایام کریسمس کمک میکنه. در این ایام مردم هم مثل اون لباس میپوشن، صورتشون رو سیاه میکنن، موهاشون رو به حالت آفریقایی درست میکنن، لباشون رو قرمز میکنن و گوشواره طلا میندازن. کشورهایی که این رسمو دارن 80% جمعیتشون سفید پوست هستن و مردم سفید پوست با انجام این کار به بچه‌ها از سن کم نژاد پرستی رو دارن یاد میدن. خیلی از مردم هلند و بلژیک از این رسم دفاع میکنن، میگن که نیتشون پاکه، ولی به این توجه نمیکنن که این سنت چقدر آسیب زننده است. چرا دارم به شما این اطلاعات تاریخی رو میدم؟ چون مهمه.
چون میخوام فضای مسموم پرونده رو درک کنید. میخوام ببینید شهری که داخلش هستیم، کشوری که داخلش هستیم، با چه افکاری از بین مردم داره میره جلو. چقدر فضا برای یک شخصی که رنگین پوسته سمیه، چقدر فضا برای یک شخصی که مهاجره یا خارجی حساب میشه دردناکه. با وجود تمام این مسائل و مشکلاتی که بیان کردم، سندا همیشه فکرش مثبت بود. همیشه وقتی یه کسی مسخرش میکرد، یه رفتار بدی از خودش نشون میداد، با این دید نگاه میکرد که اوکی، شوخی کرد، قصد بدی نداشت. میگم خیلی دید مثبتی واقعا به زندگی داشت و دمش گرم. سال 2016 سندا به عنوان دانشجو در یکی از بهترین دانشگاه‌های بلژیک انتخاب میشه. توی رشته مهندسی عمران شروع میکنه به درس خوندن و خب این افتخار خیلی خیلی بزرگی بود، هم برای خودش هم برای خانواده‌اش، به خصوص پدرش. پدرش واقعا به سندا افتخار میکرد، خیلی همیشه حمایتش میکرد، تشویقش میکرد که تو اگر بتونی به این دانشگاه ملحق شی، زندگی تو ترکوندی، عالی رفتی جلو پسر، آینده خیلی درخشانی جلو داری. و حالا سندا این کار رو کرده بود و چی برای یک پدر با ارزشتر از این موضوع که بچهش وارد دانشگاهی شه که یکی از بهترین دانشگاه هاست. دانش آموزای خیلی نمونه‌ای میرن، از خانواده های خیلی آنچنانی و برتر توی این دانشگاه میرن. و باز ما فراموش نکنیم سندا یک دانشجوی بلژیکی با پوست سفید نیست. سندا هنوز بین آدم‌ها خارجی حساب میشه، مهاجر حساب میشه، رنگین پوسته و به عنوان یک شخص مهاجر واقعا این موفقیت خیلی بی‌نظیره. پدرش همین دیدگاهو داشت که آفرین، دمت گرم، من این همه تو زندگیم سختی کشیدم، مهاجرت کردم، اومدم به بلژیک، بچه دار شدم، تمام زندگیم تلاش کردم که برای توی سندا یک زندگی عالی رو فراهم کنم و تو الان با قبول شدن توی این دانشگاه داری دستمزد تمام زحمات من رو میدی. سندا هم همیشه تو فکر این بود که از پدرش قدردانی کنه و دنبال این بود یه راهی رو انتخاب کنه تا بتونه زحمت‌های پدرش رو جبران کنه. خیلی بچه قدردانی بود، برعکس خیلی از جوانها و نوجوانهایی که مدام سر ناسازگاری با خانواده‌شون دارن. سندا اینطوری نبود. رفتن به دانشگاه یک شروع برای سندا بود. اون تو فکر آینده بزرگتر بود، برنامه‌های خیلی بزرگتر و قوی‌تری توی ذهنش داشت و گفتم بهتون از این شخصیت‌هایی بود که واقعاً توی هر زمینه‌ای میرفت موفقیت به همراه داشت. وقتی که وارد سال سوم دانشگاه شد، داشت هی بیشتر و بیشتر به آیندهش فکر میکرد، داشت تلاش میکرد برنامه‌های دقیق‌تری برای خودش بریزه. اما برای اینکه بتونه خودش رو بکشه بالا، به یه سری از ارتباط‌ها نیاز داشت. میدونست که باید با همسن و سالهای خودش با جوانهای دیگه ارتباط برقرار کنه تا اینکه بتونه بعداً ازشون کمک بگیره توی برنامه‌هایی که واسه آیندهش داره. پس تصمیم میگیره به یک گروه دانشجویی بپیونده تا فرصت و مسیر تازه‌ای توی زندگی واسهش باز شه. کدوم گروه؟ همون گروهی که اول پرونده ازش صحبت کردم. از طریق همین فوتبال بازی کردن، سندا با چند تا از پسرهای جدید توی همون گروه آشنا میشه، بیشتر با هم حرف میزنن، بیشتر آشنا میشن، ارتباطشون رو قوی تر میکنن. این پسرها عضو یک گروه دانشجویی قدرتمندی بودن به نام روزگام. اما یه چیزی این وسط خیلی جالب و عجیب بود. معمولاً اعضای این گروه اصلاً عادت نداشتن با رنگین پوستا صحبت کنن یا ارتباط برقرار کنن، چه برسه به این که باهاش دوست شن. خب الان داشتن با سندا ارتباط دوستانه و صمیمی برقرار میکردن و این خیلی برای سندا نشونه خوبی بود. فکر عضویت توی روزگام برای سندا خیلی هیجان انگیز بود و نمیخواست تحت هیچ شرایطی این فرصت رو از دست بده. خیلی ها فکر میکنن روزگام چون یک قدمت قدیمی داره، از چندین سال پیش تا الان خیلی شرایطش بهتر شده و قوانین توش آپدیت شده، اما اشتباه فکر میکنید. اینطور نیست. این گروه از سال 1946 تشکیل شده و متاسفانه تغییرات زیادی از اون زمان تا الان، این سالی که ما توی پرونده هستیم، شکل نگرفته توش. اعضای روزگام همشون شامل افراد بسیار ثروتمند، قدرتمند
و مطرح هستن. بیشترشون سفید پوستن و یه سری الگوها توی این گروه خیلی پررنگه. ضد زنن، بسیار نژاد پرستن، هوموفوب هستن و در برخی موارد عاشق خشونت. میدونم اول پرونده گفتم این گروه شامل افراد همجنسگرا و دوجنسگرا میشه. اما میخواستم اینجا کیس بهتون بگم. این شعاریه که میدن میگن ما به تمام رنگ‌های بدن و پوست احترام میذاریم، ما به افراد کویر احترام میذاریم، ما اصلا خودمون همجنسگراییم، ما اصلا خودمون دوجنسگراییم. اما وقتی که شما توی این گروه میرید، واردشون میشید، عمیق‌تر نگاه میکنید، میبینید نه تنها همجنسگرا یا دوجنسگرا یا توی هیچ کدوم از شاخه‌های افراد کویر نیستن، بلکه بسیار هم هوموفوب هستن و این فقط یک ظاهر از بیرون، یه شکلی رو نگه داشتن و اینطوری میگن که نه ما اصلا خیلی طرفدار کویریم و این حرفا، اما اصلا اینطور نیست. حالا اصلا دلیل تشکیل چنین گروه‌هایی چیه؟ توی کشورهای دیگه هم چنین گروه‌هایی وجود داره، حالا شاید با اسامی متفاوت‌تر. هدف ایجاد چنین گروه‌هایی برقراری یک ارتباط خیلی نزدیک و صمیمی و به قول معروف برادرانه به هم دیگه است، برای اینکه بیشتر به هم کمک کنن. حالا چرا میگم برادرانه؟ چون همه سیبیلن توی این گروه‌ها. پسرای گروه رزگام خیلی پولدار بودن، خانواده هاشون از موقعیت‌های اجتماعی بسیار بالایی برخوردار بودن و این مدلی بودن که هر کاری میکردن باز هم خانواده هاشون حمایتشون میکردن. خب یه ترکیب خیلی سمی ما داریم میبینیم: قدرت زیاد و ثروت زیاد و فرزندانی که هر کاری دوست دارن میکنن و باز خانواده حمایتشون میکنه. این یک میکس بسیار سمیه و خطرناک. توی این خط زمانی که ما در کیس هستیم 22 نفر عضو این گروه هستن و بیشترشون شامل پسرهای سیاستمدارای بلژیک یا مدیرها و یا حتی وکلا بودن. این دقیقاً همون ارتباطهایی که سندا میخواست داشته باشه، میخواست آدمهای کله گنده دور رو برش باشن تا بتونه خودش رو بکشه بالا، اما باید اول میتونست عضو رزگام بشه. برای عضویت توی این کلاب که اصطلاحاً هیزینگ میگن، پسرهای جوان باید مراحل خیلی سختی رو پشت سر بذارن و وفاداریشون رو به کلاب ثابت کنن. منظور هم از هیزینگ همون عضوگیریه. این عضوگیری خیلی راحتی نیست. همیشه خیلی وقتها شامل این میشه که اعضای جدید مجبور میشن یه سری کارهایی رو انجام بدن که خیلی نمیپسندن، حتی اگر دوست ندارن باید انجام بدن، وگرنه به هیچ عنوان نمیتونن جوین شن به اون گروه. حالا روش‌های عضوگیریشون چیا هست بیشتر براتون میخوام تعریف کنم. من که خودم به این کار نمیگم عضوگیری، میگم شکنجه، ولی خب حالا خودشون میگن عضوگیری. خیلی وقتها باید روی اعضای جدید ترید مارک میزدن یا مثلا مجبورشون میکردن که ساعتهای خیلی زیاد و متوالی توی آب یخ بشینن. خب ما میدونیم زیاد توی آب یخ نشستن هایپوترمیا به وجود میاره یا همون سرمازدگی. این رو هم در نظر بگیرید. این مدل توی آب یخ نشستن با اون کاری که ورزشکارها میکنن فرق میکنه ها. ورزشکارا میرن مثلا حموم آب یخ میکنن یا توی آب یخ میپرن میان بیرون یا چند دقیقه رو توی آب یخ میمونن و میان بیرون. اصلا این چیزی که من دارم میگم کاملا زمین تا آسمون متفاوته با کاری که ورزشکارها میکنن. حتی ما توی فضای مجازی یه سری ویلنس اینفلوئنسر داریم، اونها هم میرن مثلا توی آب یخ‌های طبیعی میشینن، اون هم باز داستانش فرق میکنه. کاری که توی این گروه میکردن برای فان و یا سلامتی نبود، کار خطرناک میکردن. ساعتها و دقیقه های زیاد اعضا رو مجبور میکردن که توی آب بمونن، حتی اگر مشکلات جدی براشون به وجود بیاد. فارغ از این که این آدم، این بدن میتونه این میزان از آب سرد، آب یخ در واقع و این همه ساعت رو تحمل کنه. ما توی پرونده 85 هم راجع به سرمازدگی مفصل صحبت کردیم. اگر
خاطرتون باشه. اگر که جدید هستید میتونید به پرونده 85 هم سر بزنید. یه عکس توی فیسبوک توی سال 2007 گذاشته بودن و همه اعضای روزگام توی اون عکس لباسی تنشون کرده بودن که روش نوشته بود KKK. حالا این KKK چیه؟ اسم یک سازمان نژاد پرستی که معتقد برتری از آن سفید پوستاست و خیلی هم یهود ستیز هستن توی آمریکا. حالا فکر کنید شما اعضای این گروه با افتخار این لباس رو تنشون کردن، عکس گرفتن، این عکس رو توی فیسبوک پست کردن. سال 2013 یه کار عجیب دیگه ای میکنن این گروه. یه سری مراسم های خاص برای خودشون داشتن، مثل همین مراسم عضوگیری که داریم ازش صحبت میکنیم، ولی حالا این مراسم یک مراسم دیگه ای بود، یعنی یک داستان دیگه ای پشتش داشت. در جریان این مراسم چند تا بچه خوک رو قربانی میکنن و گروه حمایت از حقوق حیوانات ازشون شکایت میکنه. میگه که اینا دارن از حیوانات سوء استفاده میکنن. این چه کاری آخه؟ چرا باید حیوانات رو قربانی کنید به خاطر مراسم لعنتیتون؟ اما فکر میکنید چیکار میکنن با این پسرا؟ میبرنشون دادگاه، بهشون میگن هر کدومتون باید 400 یورو جریمه پرداخت کنید و تشریف ببرید به زندگیتون ادامه بدید. خب 400 یورو که برای چنین خانواده هایی واقعا هیچه. اما این چه حکمیه؟ سال 2018 همون سالی که پرونده ما هم داخلش در جریانه، این گروه یک رأیگیری میذارن که چه کسی لیدر جدید گروه باشه. حالا اصلا وظیفه این لیدر چیه؟ این لیدر باید بیاد روند عضوگیری رو تعیین کنه، باید بگه که افراد تازه وارد چه مراحلی رو باید توی عضوگیری انجام بدن، چه مدت زمانی باید عضوگیری براشون انجام بشه و هر گونه جزئیاتی که مربوط به این عضوگیری برای اعضای جدیده. خب فردا رو میشه تصور کرد دیگه، همه دوست دارن بشن لیدر جدید این گروه، همه درخواست میدن، همه شروع میکنن از خودشون تبلیغات کردن، عکساشون رو توی گروهاشون، مثلا توی اون گروپ چتی که داشتن توی گروه های فیسبوکشون منتشر میکنن، از خودشون اطلاعات شخصی میدن و شعارهای تبلیغاتی که ما معمولا برای سیاستمدارها دیدیم این کارا رو میکنن، اما خیلی دارک، شعارهای تبلیغاتی خیلی دارک. مثلا یکیشون شروع میکنه جمله های معروف هیتلر رو نوشتن که اینا رو با هم میکس کرده بود، آلمانیش میشد من عضوگیری رو خیلی خشن میکنم. میدونید دقیقا مثل دیالوگ هایی که هیتلر یه زمانی توی سخنرانی هاش میگفت. و اگر بخوام خیلی خلاصه بگم، همه تلاش داشتن ابعاد خیلی دارک و تاریکی از خودشون نشون بدن به بقیه، به هوای اینکه ببینید ما چقدر خفن و عجیب و فریک و خشنیم، ما رو به عنوان لیدر انتخاب کنید. اتفاقا همون عضوی که اون پیامه رو نوشته بود که من روش عضوگیری رو خیلی خشن‌تر میکنم، همون آدم هم در نهایت به عنوان لیدر انتخاب میشه و مسئول شکنجه هایی که در این پرونده اتفاق میافته، من داخل اینترو به شما گفتم، همین آدمه. توی دانشگاه‌های بلژیک و حالا شاید خیلی از دانشگاه‌های دیگه توی دنیا، بعضی از کارا به عنوان شوخی در نظر گرفته میشه. بعضی از رفتارها که بی خطر باشه مسخره بازی محسوب میشه، شوخیه. مثلا مثل مواقعی که میخوان با همکلاسیشون شوخی کنن، تخم مرغ روی سرش میشکنن یا گل بهش پرت میکنن، یا یه سری درینکینگ گیم وجود داره، بازی های مشروب، قطعا باهاش آشنا هستید، همچین بازی هایی را میندازن. خب در صورتی که این کارها بی خطر باشه و به کسی آسیب نرسه و جنبه تمسخر برای کسی پیدا نکنه، یعنی همه با رضایت خودشون این کارها رو انجام بدن، بله میشه گفت having funه. مثلا یه لحظه ای رو با این حالا شوخی های خرکی ما بهش میگیم، به هر حال با این شوخی ها خوش گذروندن. و این گروه هم داشتن اینجوری تظاهر میکردن که ما روش عضوگیریمون این مدلیه، از این شوخی خرکی هست، اما واقعیت اینطور نیست. تصمیم میگیرن توی یک کلابی داخل دانشگاه یک مهمونی برگزار کنن و یک تمی میذارن که این تم کاملا ریسیست بود. تمشون تم ضد یهود بود.
در طول این مهمونی تمام جمله هایی که به هم میگفتن، تمام کلمه هایی که میگفتن همش ریسیست بود و فقط در این حد بهتون بگم من پرونده رو داشتم بررسی میکردم اصلا حالم به هم خورد از این حجم از نژاد پرستی. آخه چرا باید آدم ها داشته باشن؟ چی تو سر آدم ها میگذره که فکر میکنن خیلی پیپی خاصی هن و اونا بهتر از بقیه هن؟ تمام مدت توی این مهمونی داشتن شعارهای نژاد پرستانه میدادن، شعارهای جنسیت زده میدادن، دیسگاستینگ به معنای واقعی. مثلا به هم دیگه میگفتن نسل کشی مردم کنگو در واقع نسل کشی نبود، چون که اونا اصلا انسان محسوب نمیشدن که حالا نسلی داشته باشن یا نداشته باشن. یا مثلا روی یک برگه جمله دیگه گنده نوشته بودن که 6 میلیون نفر کافی نبود. یا یه ور دیگه این مهمونی روی یه مقوا حالت دیزاین این مهمونی یک جمله‌ای نوشته بودن که حالا من نمیدونم فارسیشو چجوری بگم. این جمله خیلی جمله جنسیت زده است، ضد زنه و زنها رو ابجکتیو میکنه. خب تا اینجا فکر میکنم کامل با این گروه آشنا شدید. کامل آشنا شدید که چقدر این گروه وضعیتشون خرابه، چقدر در حالی که فکر میکنن ما خیلی خفنیم، ما خیلی پول داریم، ما خیلی قدرتمندیم، ما نژاد برتریم و خیلی خودانپندار هستن، اما در واقع یک مشت بچه مغز فندقی که تا به حال هیچ مشکلی تو زندگیشون ندیدن و فقط های و هوی الکی دارن و قصدشون اینه که به آدمهای دیگه آزار برسوننن. همین، هیچ چیزی بیش از این نیستن. حالا برسیم به مدل عضوگیری که این گروه میخواست انجام بده. خب گفتیم یکی از خشن‌ترین پسرهایی که گفته بود من میخوام لیدر بشم و شعار داده بود به عنوان لیدر انتخاب شده بود. شعارش هم اصلا این بود که من میخوام عضوگیری رو خیلی برای نیروهای جدیدی که میخوان جوینشن سخت بکنم دیگه. بهش میگن که چه مدل عضوگیری میخوای انجام بدی؟ این یک مدل عضوگیری رو انتخاب میکنه که در این روش خیلی همه چیز خر تو خر میشه، بخوام خیلی عامیانه بگم. باید یه عالمه بزنن، برقصن، حسابی مشروب بخورن و یه سری کارهای خشن و خشونت آمیز رو انجام بدن. هر کس که تحملش از این چیزا بالاتر باشه اون رو به عنوان عضو جدید گروهشون انتخاب میکنن. ما برسیم به اکتبر، این گروه یک ایونتی به اصطلاح یک مهمونی برگزار میکنن. چند نفر عضو جدید میان از جمله سندا. بهش میگن ببین تو اگر که میخوای با ما برادرها یکی بشی، برادر ما بشی، باید بتونی توی این عضوگیری موفق بیرون بیای. سندا توی این مهمونی شرکت میکنه. حالا سوای این که تمام فضای اون مهمونی شامل حرفهای جنسیت زده و نژاد پرستانه بود، همونطوری که توی مهمونی قبلیشون براتون تعریف کردم رسما شعارهای اینجوری نوشته بودن. میدونید خیلی خیلی تحملش سخته. من یک مثالی میزنم. ما فارسی زبانیم و من میدونم از نقاط دیگه مخاطب دارم. خیلی وقتها دوستانی که افغان هستن برای من کامنت میذارن، ولی خب من چون خودم ایرانی هستم برای ایرانی های مثال رو میزنم که اساء ادب نباشه به بقیه فارسی زبانان. فرض کنید ما که ایرانی میخوایم وارد یک گروه عضوگیری بشیم که تمام شعارهایی که دارن میدن اینه که ایرانی ها اینجوری هن، ایرانی ها اونجوری هن و هی دارن میکوبونن آدمو و شما مجبوری سکوت کنی فقط و فقط به خاطر اینکه خب اینا اینطوری ان دیگه و من برای اینکه بتونم راههای ارتباطیمو با این آدما نگه دارم باید یه امشب و چشمو رو این حرفای نژاد پرستانه ببندم. تصورش واقعا سخته، یعنی فضا خیلی فضای سنگینی بود برای سندا. اما خب به هر حال دیگه وارد این مهمونی شده بود، چیزی نمیتونست بگه و تلاش داشت که خودش رو با جمع وفق بده. همونطوری که گفتم فضای مهمونی خیلی افتضاح بود، خیلی سنگین بود. همه سندا رو اذیت میکردن، در قالب شوخی بسیار بهش توهین میکردن، بسیار بیادبی میکردن، بسیار فیزیکی یا روانی اذیتش میکردن، ابیوز میکردن. ولی خب سندا هیچی نمیگفت به امید اینکه بالاخره امشب تموم میشه، یه شب 1000 شب نمیشه. اون شب مهمونی تموم میشه و هزاران هزار یورو خسارت میزنن به اون محفلی که بود، به اون لوکیشن که حالا اونم میگیم خانواده های پولداری دارن و این پوله واسهشون پول خورده و میدن، پرداخت میکنن، اوکی. سندا میاد بره بیرون و جلوش رو میگیرن، بهش میگن کجا داری میری؟ اینجا رو همین شکلی میخوای ول کنی بری؟ خب خیلی به هم ریخته بود دیگه، اصلا زده بودن ترکونده بودن اونجا رو.
و سندا حالتی بود که خب باید چی کار کنم. بهش میگم باید وایسی همه اینجا رو تمیز کنی، چون تو حمالی، چون تو کار کنی، به رنگ پوستت نگاه کن. از قرنها پیش شماها که پوستتون این رنگی بوده حمال سفید پوستا بودین. و حالا خیلی جمله های واقعا افتضاح‌تر که من نمیخوام بگم، اما خودتون تصور کنین چقدر این پسرها سمی بودن. اون سالن یه سری کارمندم داشت دیگه. خب این کارمندا میشنون که این پسرا دارن با سندا اینطوری صحبت میکنن. سندا هیچی نمیگه، وای میسته به تمیز کردن. و چند تا از این کارکنا میرن سراغ سندا و بهش میگن که چرا گذاشتی باهات اینطوری صحبت کنن؟ آخه این چه مدل حرف زدنیه؟ کاملا تاکسیک بود، کاملا ریسیست بود. و سندا براش آف میکنه، به قول خودمون میپیچونه، درست حسابی جوابشونو نمیده. خب چی داشت آخه بگه؟ و من داشتم با خودم به این فکر میکردم که آیا واقعا اینجای پرونده، آیا واقعا این پسرها دنبال این بودن که عضو جدید بگیرن، یا دنبال این بودن که یک شخص رنگین پوست رو وارد گروه کنن برای اینکه تا اونجایی که میتونن باهاش نژاد پرستانه رفتار کنن و عقده‌های درونشون رو خالی کنن؟ Who knows؟ یه چیز ناراحت کننده دیگر رو هم در رابطه با همون شب راجب سندا بهتون بگم. وقتی که کارکنا ازش میپرسن و میپیچونه، براش آف میکنه، نمیگه، در واقع دلیلش این بودش که چیزی نداشت بگه، جوابی نداشت به این سوال بده. و این به ما چی رو نشون میده؟ نشون میده که سندا انقدر مورد نژاد پرستی قرار گرفته بود در طول زندگیش که اصلا این رفتار دیگه براش عادی شده بود. برسیم به بعد از ظهر سه‌شنبه 4 دیسمبر سال 2018. همونطوری که اول پرونده گفتیم، سندا توی خیابون‌های بلژیک وایساده داره گل میفروشه. یک لباس سفیدی تنش کرده، چطوری بهتون بگم، حالت عبا مانند یک عبای سفیدی تنش کرده و خب در تلاشه که به مردم گل بفروشه. این یکی از روش‌های عضوگیری توی گروه روزگان بود. به نظر کار ساده‌ای می اومد، اما سندا تنها نبود، با 3 نفر دیگه باید رقابت می‌کرد و این رقابت از این قرار بودش که هر کسی بتونه تعداد گل بیشتری بفروشه برنده شده و هر کسی تعداد فروش گلاش کم باشه سخت‌ترین روش‌های عضوگیری در آینده پیش روش خواهد بود. در نهایت سندا 13 تا گل از بقیه کمتر فروخت. خب این به این معناست که بقیه به قول خودشون رفتن به مرحله بعدی، سندا تو همین مرحله مونده و الان باید مجازات سختی رو براش انجام بدن. پس چالش های سندا شروع میشه. اول از همه شروع میکنن بهش کلی مشروب دادن. خیلی مشروب زیادی میخوره، مجبورش میکنن به زور توی دهنش میریزن و اینطوری بودش که سندا هی داشت دقیقه به دقیقه مستر و مستر میشد، در حدی که اصلا به سختی میتونست صحبت کنه. این مشروب خوردنهای به زور انقدر ادامه پیدا میکنه تا ساعت میشه حدوداً 7 بعد از ظهر. یه خونه گروهی داشتن اونور خیابون، برمیگردن به اون خونه و سندا انقدر حالش بد بود که وقتی پاشو میذاره توی خونه از حال میره قش میکنه. با وجود این حال بد سندا، پسرا راحتش نذاشتن و مرحله بعدی عضوگیری رو شروع کردن. سندا به سختی از زمین بلند شد و تا تونست روی پاهاش وایسه یک عالمه استفراغ کرد. اما خب اینطوری نبود که این پسرا بخوان اهمیت بدن به حال بد سندا. میگفتن که نه، ما باید عضوگیری رو ادامه بدیم. شروع میکنن یه سری سوال پرسیدن از سندایی که الان انقدر مسته که اگر ازش سوال بپرسن اسمت چیه، اسم خودش هم یادش نیست و حالا الان دارن یه سوالای خاص ازش میپرسن. مشخص نیست دقیقاً که چه سوالهایی مطرح میشد، اما این معلومه که وقتی سوالها رو سندا اشتباه پاسخ بده، یه دونه مثلا میزنن تو گوشش، کتکش میزنن و یا اینکه مجدد مجبورش میکنن به نوشیدن مشروب. خب گفتیم سندا هم خیلی مسته دیگه، قطعا داره تمام این سوالها رو قراقاتی و اشتباه جواب میده. پس با هر جواب اشتباهی که میده یا یه دونه کتک میخورد یا براش مشروب میریختن، مجبور بود که این مشروب رو بخوره. همین میشه که یه بطری کامل جین رو تموم میکنه. طبیعتا الان سندا حالش خیلی بدتر از چند ساعت قبل شده، از هوش میره
و از اینجا به بعد قرار نیست که این پسرها بگن خب که بابا این آدم خیلی حالش بده 2-3 بار فقط از حال رفته استاپ کنیم. نه، قرار همه چیز خیلی بدتر شه. اعضای گروه وای میستن بالای سر سندرایی که از حال رفته روی زمین بیهوش افتاده، اندامهای جنسیشون رو در میارن از شلوارشون و روی سندا همه با هم ادرار میکنن. سندا تمام بدنش غرق در ادراره و بوی خیلی بدی هم گرفته. نمیتونه از جاش پاشه، نمیتونه بلندشه بره لباساشو بشوره و چندین و چند ساعت با همین ادرارهایی که روی پوستش روی بدنش ریخته شده از حال رفته و افتاده زمین. چند ساعت زمان میگذره، ما میرسیم به دور و بر ساعت 9 شب. بالاخره سندا موفق میشه که به هوش بیاد، از زمین بلند شه و میبینه که هیچکی توی خونه نیست، حالتی که انگار پسرها خونه رو ترک کردن و رفتن برای انجام یه سری مراسم دیگه. وضعیت تازه واردهای دیگه هم که بیرون از اون محل داشت براشون عضوگیری صورت میگرفت خیلی خوب نبود. خیلیاشون به خاطر مصرف بیش از حد الکل از حال رفته بودن، اما نوع برخوردشون با سندا واقعا خیلی افتضاح تر بود. سندا هنوز خیلی مست بود، پس دوباره همونطوری روی زمین میخوابه و فقط تا این حد بهتون بگم که تا چند ساعت آینده، یعنی تا نیمه های شب، هر کدوم از این پسرها وقتی دستشویی داشت نمیرفت توی دستشویی یا حالا توی طبیعت ادرارش رو انجام بده، می اومدن و روی سندا کار خودشون رو انجام میدادن، انگار که سندا دستشوییشونه. طرفای نیمه شب سندا موفق شد خودش رو به خونه و اتاق خواب خودش برسونه، اما قرار نبود اینجا هم در آرامش باشه. میرسه خونه، خب خیلی احساس کم آبی میکرد، چون گفتم بهتون مقدار بسیار زیادی مجبور شده بود مشروب بخوره، ولی وقتی در یخچال باز میکنه میبینه هیچ آبی توی یخچال وجود نداره. سندرا الان دیهایدریت شده، توی یخچال خونش هیچ آبی نیست. وقتی میره شیر آب رو باز میکنه توی ظرفشویی، توی دستشویی، روشویی هیچ جا آب نیست. و چرا این اتفاق افتاده؟ چون اعضای این گروه روزگام تمام آبهای خونه سندرا رو خالی کرده بودن، ریخته بودن دور و شیر آب رو هم بسته بودن، پس از لوله ها هم هیچ آبی نمی اومد. به هر حال سندرا میگیره میخوابه. فردا صبحش میشه، یعنی 5 دیسمبر سال 2018. گروه میان دوباره بیدارش میکنن، میگن پاشو باید ادامه عضوگیری رو انجام بدیم و این در حالیه که سندرا هنوز درانکه، هنوز مسته از شب قبل. بهش میگن باید با هم بریم به یک کابینی خارج از شهر و بقیه عضوگیری رو اونجا انجام بدیم. حالا این رو شما در نظر داشته باشید، ماه دیسمبر ماه سرد، یکی از سردترین ماه هاست، وسط زمستونه، این کابین هم خارج از شهر، خب هواش سردتره و میرن به اون کابین. به محض اینکه میرسن اطراف کابین سندرا و چند تا از اعضای دیگر رو مجبور میکنن که برای خودشون چاله بکنن. میگن باید چاله بکنید و توی این چاله ها بشینید. پس سندرا در حالی که بدنش پر از ادراره، در حالی که هنوز درانکه، در حالی که اون همه تحقیرش کردن، اون همه کتکش زدن، توی سرما وای میسته تا چاله بکنه. همون موقعی که اینا داشتن چاله میکندن، یکی از اعضای گروه توی گروه واتساپشون یه تکستی میفرسته و با مسخره بازی و تحقیر و توهین مینویسه که آره تازه واردا دارن چاله میکنن واسه خودشون. حتی یه جا اشاره میکنه به این که بقیه اوکی‌ان ولی سندا از همه حالش بدتره. خب پس شماها متوجه شده بودید، میدونستید که سندا چقدر حالش بده و بازم اهمیت نمیدادید و مجبورش کرده بودید توی اون سرما وایسه واسه خودش چاله بکنه. حالا کارایی این چاله ها چیه؟ با این چاله ها میخوان چی کار کنن؟ 3 تا چاله گنده میکنن و اعضای گروه این چاله ها رو با آب سرد پر میکنن و حالا قراره سندا و چند نفر دیگه وارد این چاله ها بشن. میرن توی این چاله ها در حالی که واقعا هوا سرد، زمستون، خیلی جاها پر از برفه و اینطوری بودش که خب باید بقیه عضوگیری رو انجام بدیم. حالا بقیه عضوگیری چیه؟
ما ازتون سوال میپرسیم. اگر سوالا رو درست جواب بدید میتونید بعد از تحمل 24 ساعت بی‌آبی یکم بهتون آب بدیم آب بخورید. اگرم جوابها اشتباه باشن پانیشمنت خیلی بدی براتون در نظر داریم. از اونجایی که سندا از همه بیشتر تحت آزار و اذیت این پسرها قرار گرفته بود، از همه بیشتر بولی شده بود، از همه بیشتر کتک خورده بود، از همه بیشتر بهش مشروب داده بودن، درانکتر بود، نمیتونست این سوالها رو خوب جواب بده و غلطهاش از همه بیشتر بود. پس این به این معنا بود که اون پانیشمنت های سختی که راجبش صحبت کردن الان میخواست براش شروع شه، که البته من داشتم اینجا با خودم فکر میکردم اگر سندا همه رو هم درست جواب میداد شاید بهش میگفتن نه تو اشتباه جواب دادی و ما باید باز برات پانیشمنت انجام بدیم. چون ببینید اینا اصلا سندا رو انتخاب کردن به خاطر اینکه رنگین پوسته که اذیتش کنن، که عقده‌های روانی، که بیماری‌های روانیشون رو اینجوری ارضا کنن. خب این پانیشمنت ها شروع میشه. یه دونه ماهی بهش میدن، این ماهی مرده بود، مجبورش میکنن که ماهی خامو برداره سرش رو گاز بزنه. سندا هم مجبور بود این کار رو انجام بده چون که از روز قبل آزار و اذیت‌های جسمی و روانی خیلی زیادی رو متحمل شده بود و دیگه به جایی رسیده بود که فقط میخوام این کار رو تموم کنم برم. بعدش مجبورش میکنن که سر ماهی رو که گاز زده قورت بده و بخوره، که خب اول سندا نمیتونه این کارو کنه. دوباره ازش چند تا سوال میپرسن. وقتی میبینن داره اشتباه جواب میده میرن یه ماهی زنده رو میارن، از این ماهی قرمز کوچیک زنده ها، و بهش میگن که این ماهی زنده رو باید بخوری. خب این کار خیلی سخت بود، سندا نمیتونست این کار رو بکنه، مجبورش میکنن که روغن ماهی بخوره، مقدار خیلی زیادی به زور توی دهنش روغن ماهی میریزن و اون ماهی رو هم میندازن توی دهنش که با کمک این روغن ماهی بتونه ماهی رو قورت بده. سندا به زور ماهی رو میخوره و الان حالتی بود که دلشون میخواست خب این ماهی در حالی که رفته توی شکمش زنده بیاد بیرون. پس باید چیکار کنه؟ سندا باید بالا بیاره. پس دوباره چند لیتر روغن ماهی به سندا میدن که این چند لیتر رو بخوره بالا بیاره، ماهیه بیاد از شکمش بیرون، که اینا ببینن وقتی یه ماهی زنده بره تو شکم یه نفر چجوری زنده برمیگرده. اصلا خیلی عجیبه، واقعا عجیبه این پرونده، ولی مجبورم براتون تعریف کنم چون باید این چیزا گفته شه، باید همه بدونن واقعا سندا چه لحظه های سختی رو گذروند. سندا اینجا حالش خیلی بده به خاطر شکنجه هایی که تحمل کرده، به خاطر تمام این آزار و اذیت ها. واقعا وضعیت بدی داره و مجدد اعضای گروه شروع میکنن به کاری که دیروز داشتن انجام میدادن. هر کدومشون میخواستن ادرار کنن از سندا به عنوان دستشویی استفاده میکردن و همونجا روی سندا، رو صورتش، رو بدنش دستشویی میکردن. نیم ساعت دیگه این آزار و اذیت ها رو ادامه میدن و دیگه انگار سندا بدنش نمیکشه، از حال میره. اما به جای اینکه برن کمک بیارن، خب شما دیدید یه نفر کامل از هوش رفته جلوتون، میگن که بذار خودمون یه کاری کنیم سندا به هوش بیاد. میرن 10 تا سطل آب یخ خالی میکنن روی سندا. باز من اینجا براتون یه چیزو کاملتر توضیح بدم. ببینید زمانی که داشتن سندا رو زور میکردن که ماهی بخور و روش ادرار میکردن و اینا، همه در حالی بود که سندا توی اون گودال آب یخ بود، توی اون چاله آب یخ بود و توی همون چاله از حال میره و بعد میکشنش بیرون و دوباره شروع میکنن 10 تا سطل آب یخ روش ریختن. ساعت 8 و 17 دقیقه شب سندا رو از اون گودال کشیدن بیرون، روش یه عالمه آب ریختن. سندا هنوز به هوش نیومده، توی یک حالت جنینی روی زمین افتاده و چشماش باز نیست. یک ناله های خیلی کمی میکنه ولی یه حالتیه که انگار واقعا حالش خیلی بده. این ناله ها رو که میکنه یه تعداد کمی از اعضای این گروه پنیک میشن و میرن، میگن ما نمیخوایم، چه طرز عضوگیریه، و میرن. اما بیشتر اعضا میمونن، میگن که اوکی ما میدونیم چی کار کنیم سندا رو به هوش بیاریم. یه موش مرده برمیدارن به همراه غذای سگ و غذای گربه و روغن ماهی، اینا همه رو با هم میکس میکنن به امید اینکه میخواستن بدن سندا بخوره. اون موش هم اینطوری بود که سرش رو از بدنش جدا کرده بودن، میخواستن سرش رو جدا بهش بدن خالی بخوره.
و اون غذای کثافتی هم که درست کرده بودن رو میخواستن جدا بهش بدن. ولی سندا انقدر حالش بد بود که اصلا انگار بدنش قفل شده بود، اصلا دهنش باز نمیشد که بتونن این غذاها رو به زور توی دهنش بریزن. تازه اینجا وقتی اعضای گروه میبینن که اوکی سندا خیلی حالش بده، برش میدارن، میبرنش سمت یه قسمتی داشتن کمپ فایر، آتیش روشن کرده بودن و اونجا میشستن، میبرنش اونجا، میگن اوکی به ما شاید این 10 تا سطل آب یخی که روی سندا ریختیم باعث شده انقدر حالش بد شه. میبرنش اونجا میشوننش، اما آتیش گرمش نمیکنه. میگن خیلی خوب بذار بلندش کنیم ببریمش توی ماشین بشونیمش. میبرنش توی ماشین، بخاری میگیرن براش، اما باز هم فایده نداشت. سندا چشماشو باز نمیکرد. دیگه خیلی دیر شده بود. ارگانهای بدن سندا خیلی آسیب دیده بودن. حتی یکی از اعضای اون گروه دانشجوی پزشکی بود. یعنی تو چه پزشکی میخوای بخونی وقتی داری با یک انسان دیگه این کارو میکنی؟ ساعت الان شده 9 شب و تازه بعد از این همه شکنجه، بعد از این همه آزار و اذیت، بعد از این همه ساعت سندا رو توی آب یخ گذاشتن، وقتی میبینن بیفایده است، هر چقدر کنار آتیش میشوننش، هر چقدر تو ماشین با بخاری میذارنش، سندا به هوش نمیاد، با ایمرجنسی سرویس تماس میگیرن. اما پای تلفن هیچ کدوم از این چیزا رو نمیگن. میگن که احساس میکنیم سندا سرمازده شده. بعد از 15 دقیقه سندا میرسه به بیمارستان و دکترها وقتی وضعیت سندا رو میبینن واقعا میترسن، پنیک میشن. چون سندا دچار خونریزی از دهن و بینی شده بود. دمای بدنش به شدت پایین بود، 10 درجه پایین تر از حد نرمالی که یک بدن باید داشته باشه. بعد از 1 ساعت تلاش دکترها میفهمن که امکانات کافی رو ندارن و باید سندا رو به یک بیمارستان مجهزتر منتقل کنن. این کار رو هم میکنن، اما بعد از اینکه میرسه توی اون بیمارستان و ازش آزمایش میگیرن، میفهمن که داخل خون سندا مقدار خیلی زیادی نمک وجود داره و همونجا سندا میره کما. حالا شما حساب کنید این زمانی که سندا رفته بیمارستان انقدر حالش بده و رفته کما، مابقی اعضای روزگام دارن توی اون کلبه همچنان عضوگیری رو با اعضای جدید ادامه میدن، دارن مجبورشون میکنن بقیه پسرها رو که برن توی آب یخ شیرجه بزنن، بهشون روغن ماهی میدن، از همون غذاهای دیسکاستینگی که داشتن درست میکردن تا به سندا بدن براشون درست میکنن و هدفشون اینه بعد از اینکه چند ساعت این پسرها توی آب بودن، بعدش لخت تازه برن 2 ساعت توی جنگل دراز بکشن. همون موقع یکی از اعضای روزگام که سندا رو برده بود بیمارستان با بقیه اعضا تماس میگیره، میگه اینجوریه، این رفته کما، جمع و جور کنید، ول کنید، این عضوگیری رو دیگه تعطیلش کنید. اما خب بازم دیر شده بود، چون 2 نفر دیگر رو هم اینا منتقل میکنن به بیمارستان. اونا البته این نیروهای جدیدی که میخواستن عضوگیری کنن، حالشون اندازه سندا بد نبود، چون خیلی با سندا افتضاح رفتار کردن، اما خب اونا هم خیلی حال خوبی نداشتن. نزدیک بود که سرمازدگی براشون اتفاق بیفته. از طرفی توی این پرونده من خیلی ناراحت شدم وقتی که فهمیدم سندا رفته توی کما. از طرف دیگه با خودم گفتم جون چند نفر دیگر رو نجات داد. شاید اگر سندا نمیرفت توی کما، اون عضو روزگام که پاهاشون رفته بود نمیترسید و تماس نمیگرفت و چند تا پسر دیگر رو هم همینقدر شکنجه میکردن تا جونشون به خطر بیفته. به هر حال اینجا همون پوینتیه که اعضای گروه میفهمن اوکی توی دردسر افتادیم. شروع میکنن به از بین بردن مدارک، از جمله پاک کردن تمام عکس‌ها و ویدیوهایی که از سندا از مراحل عضوگیری و اینا گرفته بودن. کاملا گروه‌های واتساپ و پیام‌ها و همه چیشون رو هم پاک میکنن. صحنه‌های جرم از جمله کلبه جنگلی، ماشین و حتی اتاق سندا رو هم کامل تمیز میکنن که اگر سندا چیزی شد، اگر از کما در نیومد و مرد و حالا پلیس اومد سراغشون، هیچ مدرکی بر علیهشون نداشته باشه. از اون طرف بیمارستان میگفتش که باید به خانواده سندا اطلاع بدیم. خب اینا هم که هیچ کدوم شماره تماس خانواده سندا رو نداشتن. این میشه که هی به این آدم، به این دانش آموز پیام بزن، به اون رفیق پیام بزن،
شماره دوست صمیمی سندا رو، همون پسری که اول پرونده راجع بهش صحبت کردیم، پیدا میکنن. بهش پیام میزنن، میگن اینطوری دوستت حالش بده، توی بیمارستان، توی کماست، به پدر مادرش خبر بده. دوستش به سرعت با پدر سندا تماس میگیره، میگه که اینجوری شده، اما فاصله پدر سندا تا اون بیمارستان خیلی بیشتر بود. دوستش میگه من میرم بیمارستان پیشش، شما هم خودتون رو سریع برسونین. و وقتی پدر سندا میرسه بیمارستان، میبینه که 6 تا از همین عضوهای رزدگام اونجا وایساده بودن. به محض اینکه پدر سندا رو میبینن، از بیمارستان خارج میشن. الان 2 روزه که سندا داخل بیمارستانه، توی کماست و بالاخره توی 7 دسامبر سال 2018 به خاطر از کار افتادن ارگان‌های داخلی بدنش از دنیا میره. پدر سندا بلافاصله شکایت میکنه، پلیس میره سراغ اعضای رزگام تا باهاشون بازجویی کنه. خب ما گفتیم تمام شبکه‌های اجتماعی و آثار و مدارک رو از بین برده بودن دیگه و حتی هیچ اثری ازشون توی اینترنت نبود. از یه طرف دیگه هم گفتیم خانواده هاشون بسیار قدرتمند بودن، جایگاه بالایی داشتن، خیلیاشون بهترین وکیل‌های شهر بودن، خیلیاشون بهترین وکیل‌های شهر رو تونستن استخدام کنن، هایر کنن. حتی مادر یکی از اعضا قاضی خیلی مطرحی بود. شما دیگه پرونده رو فقط ببینید. توی اون دانشگاه میان میگن که باید برای این عضوگیری هاتون یک تغییراتی به وجود بیارید، یه سری قوانین جدید تعیین کنید. مثلا توی این عضوگیریاتون نباید الکل رو ادغام کنید. ببینید، یعنی اصلا نمیگن که عضوگیری دیگه نکنید، این چه قوانینه، این چه کار مسخره‌ایه. میگن بکنید ولی قوانینش رو تغییر بدید. تنها چیزی که برای آدم‌ها توی این پرونده مهم نبوده، عدالت برای سندا بود. از اونجایی که گفتم خانواده هاشون بسیار افراد قدرتمندی بودن، بسیار ثروتمند بودن، پس دادگاهی هم برای این پسرها برگزار نمیشه. سندا مرده، این پسرها واسه خودشون خیلی راحت دارن زندگیشون رو میکنن و هیچ عدالتی این وسط وجود نداره. 1.5 سال بعد از قتل سندا، توی سال 2020 بعد از جنبش جان سیاه‌پوست‌ها با ارزشه که با قتل جورج فلوید توسط پلیس شروع شد، کشورهای زیادی دست به اعتراض زدن، از جمله بلژیک، که برای سندادیا هیچ عدالتی اجرا نشده. مردم با اعتراض نشون دادن که با گذشته استعمارگر کشورشون مخالفن، مجسمه‌های شاه‌های استعمارگر رو توی سراسر شهر نابود کردن. اینجا دیگه اون دانشگاه تصمیم میگیره که اوکی، اوضاع خیلی خیته، باید یه حالی به این اعضای رزگام توی دانشگاه بدم. یه تنبیه کوچیکی براشون در نظر میگیره، یکیشون رو اخراج میکنه، به بقیهشون ساعتهای کار کردن اضافه توی دانشگاه میده و از سمت دولت هم بهشون میگن خب شما حالا باید 30 ساعت خدمات اجتماعی انجام بدید، توی کامیونیتی سرویس کار کنید. اما خب ببینید، تمام اینا نمادینه، تمام اینا الکیه. گفتن که اصلا دیگه اعضای رزگام حق ندارید داشته باشید، ولی همچنان اینا واسه خودشون عضوگیریشون رو میکردن، گروهشون رو داشتن. حتی خیلی از مردم راجع به اون دانشگاه انتقاد میکنن که این چه دانشگاهیه که شما از قتل دارید دفاع میکنید. و اون دانشگاه برای اینکه، حالا گفتیم فقط یه دونه از دانشجوها رو اخراج کرده بودن دیگه، صدای بقیه آروم شه، میگن خیلی خوب باشه، به این بقیه دانش آموزها هم گفتیم 22 نفر بودن، 1 نفرشون رو که اخراج کردیم، 21 نفر دیگر رو هم باشه، ما دیگه بهشون حق تحصیل حضوری توی دانشگاه رو نمیدیم، آنلاین باید درسشون رو بخونن. ولی این هم الکی بود، چون ما سال 2020 هستیم، سال 2020 کووید اومده و همه چی آنلاین شده، کار آنلاین شده، تحصیل آنلاین شده، برگزاری امتحانها آنلاین شده. چی منت چی رو میذارید؟ چیزی که تو کل دنیا آنلاینه رو دارید برای دانش آموزاتون انجام میدید، بعد میگید که ما اینجوری تنبیهشون کردیم، اجازه نمیدیم فیزیکی بیان دانشگاه. خب مگه اصلا میتونن توی دوران قرنطینه فیزیکی هم بیان دانشگاه؟ توی یک مصاحبه‌ای که با پدر سندا انجام میشد، حال پدرش خیلی بد بود. میگفتش که من به این دانشگاه ایمان داشتم، من آرزو داشتم که پسرم سندا بره توی این دانشگاه، چون
واقعا ایمان داشتم زندگیش از این رو به اون رو میشه، ولی اشتباه میکردم. من پسرم رو برای تحصیل به اونجا فرستادم و در انتها جسدش رو تحویل گرفتم. در پی این اتفاق یه سری ویدیو پخش میشه از یکی از اعضای این گروه که داشته تو خیابون راه میرفته و یک آقای سیاه‌پوست بی خانمان رو اذیت میکرد، بهش تیکه مینداخت، حرفای بد میزد، کلاه و هر روز سرش برمیداشت. ولی ببینید مردم اینطورین که آره دیگه داشت انجام میداد. اصلا انگار هیچ قانونی توی این جهنم وجود نداره. اما پدر سندان نمیخواست بیخیال شه، نمیتونست عبور کنه از این موضوع. هر چقدر هم که دولت با این خانواده بود، قانون با این خانواده بود، این خانواده خیلی قدرتشون زیاد بود، اما پدر سندا تصمیم نداشت شکایتش رو پس بگیره. و ما میرسیم به سال 2023 که قرار میشه دادگاه‌های رسمی تری برای این قتل که اتفاق افتاده تشکیل بدن. البته این رو هم بگم چون مردم هم خیلیاشون اومده بودن راجع به این موضوع داشتن صحبت میکردن، راجع به این اخبار حرف میزدن، دیگه حالتی بود که نمیتونستن دادگاه برگزار نکنن. اما ما فراموش نکنیم همچنان پای خانواده‌های بسیار پولدار و قدرتمند در میونه و وقتی چنین خانواده‌هایی پاشون بیاد وسط، عدالت واقعا سخت اجرا میشه. اگر این 18 نفر گناهکار شناخته می شدن، به بیش از 10 سال حبس محکوم می شدن. موقع حضور توی دادگاه ها که میشه، همش سعی میکردن صورتشون رو بپوشونن، تلاش میکردن هویتشون رو مخفی نگه دارن. و اگر بخوام دادگاهاشون رو براتون خلاصه کنم، بعد از گذشت این همه سال و جمع آوری مدارک و تمام دیتیلز، اونم چه مدارکی که اینا همه رو پاک کردن و حالا شما گذاشتید این همه سال گذشته، حالا الان دارید این پرونده رو بررسی میکنید، فایده ای نداره. همون موقع شاید میتونستید یه سری از اطلاعاتی که اینا از تو گوشیشون پاک کردن رو برگردونید، ولی الان بعد از این همه سال دیگه همچین چیزی امکان پذیر نیست. یه کار دیگه ای هم میکنن. یادتونه گفتم مادر یکیشون یک قاضی خیلی مطرح بود توی اون شهر، اون قاضی رو هم عوض میکنن، یک زحمت میکشن، لطف میکنن، یک قاضی جدیدی میذارن که با عدالت به این پرونده رسیدگی کنه و بر اساس اینکه بچه خودش عضو این گروه نخواد جاج کنه. حکم نهایی دادگاه توی 26 می سال 2023 صادر شد. جدیترین اتهامی که به این پسرا دادن استفاده از مواد خطرناک بود که منجر به مرگ شد. یعنی اصلا نگفتن که این همه ساعت اینا سندا رو شکنجه کردن، این همه تحقیرش کردن، این همه نژاد پرستانه رفتار کردن، استفاده از مواد خطرناک که منجر به مرگ شد. خیلی واقعا عجیبه. وکیل این پسرا توی دادگاه میگه میدونید آخه این پسرا نمیدونستن مصرف بیش از حد روغن ماهی باعث مرگ میشه. خیلی عجیبه. یعنی چی؟ مصرف بیش از حد هر چیزی میتونه باعث مرگ باشه. مصرف بیش از حد آب هم حتی میتونه باعث مرگ آدم بشه. آخه این چه حرفیه میزنید؟ و بقیه توی دادگاه اینجوری بودن که نمیتونستن. خب شما راست میگید، بله بله. اصلا انگار دادگاه یه مشت، نمیدونم چی بگم، ولی هر چی بودن آدم نبودن. یعنی قاضیه انگار از فضا اومده بود، وکیل ها انگار از یه سیاره دیگه بودن، به زبون ما آدم ها روی این کره زمین صحبت نمی کردن. اصلا این پرونده واقعا پرونده عجیبی بود برای من. ما بی‌عدالتی تو کیس های جنایی زیاد دیدیم، اما فکر کنم این ناعادلانه ترین پرونده‌ایه که ما تا به امروز با هم بررسی کردیم. یکی دیگه از وکیلاشون میگه سندا با روغن ماهی از دنیا رفت. روغن ماهی که چیز غیر قانونی نیست، تو همه فروشگاه ها اویلیبله. روی بطریای روغن ماهی هم ننوشته اگر بیش از حد مصرف شه ممکنه جونتون رو از دست بدین. یعنی شما استدلال ها رو ببینید، واقعا برای ما خنده داره. اما تو دادگاه اینطوری بود که قاضی، هیئت منصفه اینا میگفتن راست میگی دیگه، آفرین، آره راست میگی، روی بطریای روغن ماهی اینو ننوشته، راست نه، پس این قتل عمد انجام ندادن، اینا اتفاق بوده. به هر حال در پایان این دادگاه ها این 18 تا پسر نه محکوم شدن به قتل غیر عمد و نه رفتار تحقیرآمیز و نه خشونت علیه انسان
و حیوانها، چون چند تا حیوانم کشتن که فقط بدن سندا بخوره دیگه. هیچ کدومشون زندان نرفتن، فقط بهشون گفتن شما بین 200 تا 300 ساعت باید برای خدمات اجتماعی کار کنید و نفری 400 یورو هم جریمه بدید. همون مبلغ جریمه‌ای که چندین سال پیش بابت کشتن بچه خوک‌ها داده بودن. بعد از این حکم دادگاه مردم توی خیابون‌ها دست به اعتراض زدن، خیلی عصبانی شدن و تمام مدت میگفتن باید به ما اسم این تبهکارها رو بگید. اگر هم دقت کنید من در طول پرونده هی گفتم اعضای گروه روزگام، یکی که لیدر بود، یکی که اونجا اسمی نداشتم به شماها بگم. و این هم یک بعد عجیب دیگه ای پرونده. توی این پرونده کریمینال ریکورد هیچ کدوم از این 18 نفر رو فاش نکردن، هویتشون رو محافظت کردن، مخفی نگه داشتن، چون میگن اینا جوونن و آیندهشون نباید به خطر بیفته. سندا چی بود؟ سندا یک پسر جوون نبود؟ آینده سندا مهم نبود؟ ببخشید یادم رفت، سندا پوستش تیره بود. خیلی عجیبه. من تا به حال ندیده بودم پرونده جنایی. یه پرونده گذاشتم براتون که توی اون صورت شخص قاتل کلاً 1-2 تا عکس ازش موجود بود، بقیه عکس ها رو هی صورت شخص قاتل رو شطرنجی کرده بودن و باز خیلیاتون برای من نوشتین که چرا 4 تا عکس درست حسابی از قاتل نذاشتید و من اینطوری بودم که خب تو رسانه ها پخش نکردن مگه دست منه. اما 1-2 تا عکس از قاتل وجود داشت، اسم قاتل وجود داشت، مشخصاتش وجود داشت. قتل انجام دادی، زندگیت باید بیاد رو، میخواستی انجام ندی. اما این پرونده اسم از قاتلین ما نداریم و این خیلی عجیبه. چند ماه بعد توی جون سال 2023 یک یوتیوبری به نام اسید یک ویدیویی منتشر میکنه و اسم تمام این 18 تا آدم رو، 18 تا پسر رو فاش میکنه. اما 8 ماه بعد روزگام از اسید میتونه شکایت کنه و اکانت این آدم رو میبندن، 20,000 یورو جریمش میکنن به خاطر اینکه میگن قرار نبوده اسم این آدم ها فاشه، تو از قانون سرپیچی کردی. اگر نیاز بود اسم اینا فاشه خود پلیس اسمشون رو میگفت. باز دوباره در جریان دستگیری این شخصی که اسم چنل یوتیوبش اسید بود مردم میریزن توی خیابونها، خیلی عصبانی بودن. واقعا هم حق دارن. من نمیدونم این چه عدالتیه، من نمیدونم این چه قانونیه. اما بعد از اینکه دادگاه‌های این شخص یوتیوبر به نام مستعار اسید تموم میشه، مادر سندا توی یک بیانیه‌ای به مردم میگه که این داستان باید تموم شه، روح سندا باید در آرامش باشه. من متوجه اعتراضات مردم برای اجرای عدالت هستم. پشت این اعتراضات مردم واقعی هستن، پشت سنتادیایی که تو روزنامه‌ها و تلویزیون به تصویر کشیده میشه یک پسر واقعی، پسر تیپیکال بلژیکی. اما بیشتر از این ادامه دادن اعتراضات فایده‌ای نداره. من حتی اینجا نمیدونم خانواده‌های این پسرا آیا آنامی مادر سندا رو هم تحت فشار قرار دادن که بیاد همچین بیانیه‌ای بده یا نه. یعنی میدونید من انقدر تو این پرونده به همشون بد دلم، به تمام این پسرهای جنایتکار دیوونه سایکوپت روانی و خانواده‌های از اونا بدترشون که اینطوری دارن از پسرهای دیوونهشون حمایت میکنن در حالی که جون یک پسر دیگه کاملا بیگناه گرفته شد. توی سال 2024 پدر و مادر سندا یک مرکز خیریه‌ای راه اندازی کردن که وظیفه‌شون میاد یه سری پروگرام به جوانها میده در رابطه با این که اگر میخواید سفر کنید به کشورهای دیگه راجع به فرهنگشون بیشتر بدونید. توی این برنامه راجع به علائم نژاد پرستی صحبت میکنه، راجع به علائم زورگویی و قلدری و بولی شدن صحبت میکنه، با علم بر این که هر چقدر ما جوانها رو بیشتر آگاه کنیم احتمال اینکه جونشون به خطر بیفته میاد پایین‌تر. باورشون این بود که شاید اگر سندا اعتماد به نفس کافی رو داشت یا برای اینکه بخواد خودش رو بین یه مش پسر اندماغو مطرح نکنه شاید اصلا نمیرفت هرگز بینشون و سرنوشت و سرگذشتش این نمیشد. همینطور یک کتابی می نویسه پدر سندا به نام They Killed My Son. من هنوز این کتاب رو نخوندم
اما توی ویش لیستمه که بخرم و بخونم. اگر که شما این کتاب رو زودتر از من خوندید حتما برای من کامنت بذارید و به هم بگید که کتابش قشنگ هست یا نه. قطعا که باید قشنگ باشه. این پرونده واقعا عجیب بود از خیلی جهات. اول از همه این که چطور امکان داره بعد از چنین جنایتی قاتلین راحت فرار کنن از محاکمه. دوم این که اولین پرونده‌ای هست توی این چنل که ما قاتلینمون رو می‌بینیم آزاد برای خودشون میگردن بدون اینکه حتی یک روز رو توی زندان بگذرونن. و پرونده زیاد با هم کاور کردیم که پیش اومده طرف یه چند سال یا چند ماه رفته زندان اومده بیرون، اما اینجوری دیگه واقعا ندیده بودیم. سوم این که اولین پرونده‌ای هست توی این چنل که ما اسامی قاتل رو نداریم. و در آخر این پرونده به ما میگه نجات پرستی هنوز هم در این دنیا بسیار پررنگه و مختص به 50 سال و 60 سال و 100 سال پیش نیست. پرونده سندادیا به اتمام رسید و مثل همیشه میخوایم با چند لحظه صحبت راجع به شخص مقتولمون پرونده رو به اتمام برسونیم. سندادیا پر بود از شور و شوق زندگی، پسری بسیار باهوش و خلاق که به آینده امید داشت. داستان غم‌انگیز سندا یکی از هزاران اتفاقهایی بود که نشون داد پول، قدرت و نژاد پرستی چه آسیبی به انسانها میزنه. داستانی که نشون داد هنوز که هنوز سیستم غذایی در دنیا ناامید کننده است. فقط چند روز بعد از اینکه سندا داشت با خوشحالی تو خیابونها گل میفروخت، خانواده‌اش داشتن روی قبرش گل میذاشتن. یادش زنده و گرامی. ممنون که با من تا اینجا همراه بودید. یادتون باشه کامنتاتون رو میخونم. حتما برای من کامنت بذارید. اگر فراموش کردید که چنل رو سابسکرایب کنید، همین الان میتونید دکمه سابسکرایب رو از زیر همین ویدیو بزنید و لایک رو هم فراموش نکنید. یک کلیکه اما من رو خیلی خوشحال میکنه. مراقب خودتون باشید. تو پرونده های بعدی میبینمتون.